داستان سیب از عمر سیف الدین. سلام، مرسی از اینکه بیننده کانال خودتون کتاب من هستید. این داستان زیبا رو از این نویسنده ترکیه‌ای که خیلی هم صاحب سبک هستن توی داستان نویسی توی ترکیه با هم دیگه می‌خونیم و می‌شنویم. مرسی از اینکه ما رو تماشا می‌کنید، لطف کنید ما رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله کنارش حتما بزنید، ما رو به دوستان کتابخونتون معرفی کنید. اگر پیشنهادی هم داشتید حتما توی کامنت‌ها برامون بنویسید. داستان سیب، نوشته عمر سیف الدین، مترجم پونه شاهی. عشق آتشین و سوزان و پرحرارت که بر وجود تأثیر گذاشته و مجروح می کند، بعد از طی دوران سوزاندن در مسیر درمان قرار می گیرد. آه، هیچ می دانی که این بیماری و پریشانی فکر و خیال در عین حال که غم‌انگیز است چقدر شیرین است؟ ما هم با سوزان، هنرمند جوان روزها و هفته‌ها و ماه‌ها و سال‌ها، درست در همین مسیر بودیم. بعد خسته و بیمار و بیتاب شدیم. اول از همه تخت‌هایمان و بعد اتاق‌هایمان را از هم جدا کردیم. بعداً تا دیر وقت در اتاق من به سر می‌بردیم. من معمولاً مشغول آماده کردن مطالب و مرتب کردن صورت مسئله هایی می شدم که فردا باید در مدرسه به دانش آموزها ارائه می دادم و او مدام رمان های عاشقانه همراه با رابطه جنسی را مطالعه می کرد. با این وجود از هم جدا نمی شدیم. غم خاطرات سوزناک برای ما انقدر عزیز بود که یک شبه رهایی از آن بدون عذاب وجدان غیر ممکن بود و امکان خطا کردن و گناه زیاد. وعده های غذایی را رو در روی هم می‌خوردیم. اگر کسی ما را می‌دید، بر سر سفره صمیمی و ساده من فکر می‌کرد دو بیگانه هستیم یا دو خواهر و برادری که با هم قهرن. بله، درست است. عشق را به بند کشیده بودیم. گویی روحمان را مفلوج کرده بود. درست در یک شب پاییزی در غذاخوری کوچک من شام ساده ای را در سکون فرو رفته در خانه می خوردیم. سیب سرخ بزرگی را از جامیوهی برداشته با چاقویم پوستش را می کندم. نمی دانم چطور شد. نگاهم به صورت سوزان افتاد. رفته رفته دماغ ظریف او گویی درازتر شده بود. ابروهایش نازکتر و گردنش باریکتر. چشمهایش بدون پلک زدن به صورت غریب و تند و تیز و آشفته‌ای به سیبی که پوست می‌کندم زل زده بود. بی اختیار پرسیدم به چی اونجوری زل زدی عزیزم؟ گفت هیچی. در اولین نگاه فقط متوجه مضطرب بودنش شدم. با لیوان دم دستش شروع به بازی کرد. من تازه داشتم سیب را پوست می‌کندم. دقایقی در سکوت و تردید گذشت. بعد با صدای عجیب و غریبی گفت عزیزم، این سیب هیچ حسی رو به تو منتقل نمی کنه؟ تو رو یاد خاطره‌ای یا چیزی نمیندازه؟ دوباره به صورتش نگاه کرد. سرخ شده بود. با چشمان آبی خستش توی چشمهایم دنبال جواب بود. سیب؟ این چه حسی رو میتوانست به من القا کنه؟ برای بیاد آوردن آن به گذشته رجوع کردم. تمام خاطرات بی اهمیت دوران کودکی از پس 26 سال را در یک آن از نظر گذراندم و فکر کردم هیچ چیزی نبود. در طول عمرم حتی یک درخت سیب هم ندیده بودم. سوزان هنوز به چشمهایم نگاه میکرد. احساس کردم با مشکل مهمی مواجهم. سیبی را که پوست کنده بودم گاز زدم و بی اختیار گفتم بله، تو قرن 17 در کشور انگلستان تو گوشه باغچه خلوتی یک تکه درخت سیب بود. یک روز زیر این درخت سیب یک مرد متفکر و آشفته‌ای خوابیده بود. از بالای درخت سیبی به روی پاهای این مرد افتاد و یک بار مرد را از خواب بیدار کرد. او آن کسی بود که روی مبحث توازن اجرام کوپلر فکر می کرد و همین نیوتن مشهور بود. سقوط سیب رو دید، فکر کرد و پس از تحقیق و تفحص قانون جاذبه عمومی رو کشف کرد. این هم اون چیز با ارزش و علمی که این سیب من رو یادش می دازه. حرفم رو قطع کرد و گفت داری چی کار می کنی؟ لطفا ساکت شو.
چشمهای آبیش رو که هر لحظه امکان گریستن رو داشت کوچیک کرد و ابروهاش رو بالا انداخت. متوجه شدم که به هم ریخته و ناراحتش کردم. فقط نمیدونستم چرا به هم میریخت. باید این رو میپرسیدم. فرصت پرسیدن رو به من نداد. چشمهای آبی خستش رو هرگز فراموش نمی کنم. با وضعیت غم‌انگیز و رقتباری به پوست‌های سیب کنده شده روی ظرفم زل زد و گفت بیچاره عشق. من فکر کردم سفره مادام آمد رو به یاد میاری که برای اولین بار همدیگر رو اونجا دیدیم و اون سیبی که به هم دادی موقع دادن اون سیب خم شده بودی و اونقدر با هیجان تو گوشم پچ پچ میکردی که صدای آروم تپش قلبت رو میشنیدم. فکر کردم اون خاطره شیرین رو شاید به یاد بیاری، ولی افسوس. خب دوستان، این بود داستان سیب از عمر سیف الدین. عمر سیف الدین نویسنده، سرباز و معلم ترک بود. او از داستان نویسان برجسته ادبیات ترک و بنیانگذار نوشتن داستان کوتاه ترکی است. علاوه بر این، او یکی از بنیانگذاران جنبش پان ترکیسم بود. تاریخ تولد 11 مارس 1884 در ترکیه. تاریخ فوت 6 مارس 1920. مرسی از اینکه این داستان رو تماشا کردید. لطفاً ما رو به دوستان خودتون معرفی بکنید و حتما ما رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله کنارش حتما بزنید تا ویدیوهای بعدی اون براتون بیاد. و اینکه اگر پیشنهادی دارید حتما توی کامنت ها بنویسید. خیلی هم متشکریم از اینکه بیننده کانال خودتون کتاب من هستید.